عزیزم، حالا در ادامه آموزش افعال خاص در زمان گذشته ساده نوبت میرسه به کاربرد had to. دوستای عزیزم، had to گذشته فعل have to یا has to و معنیش میشه باید. وقتی به کار میره که گوینده میخواد بگه فاعل ما تو زمان گذشته مجبور بوده، بر حسب شرایطی که داشته مجبور بوده کاری رو انجام بده. شما به عنوان مثال میخوام بگیم من دیشب مجبور بودم تا نیمه شب بیدار بمونم و مطالعه بکنم. چرا؟ چون فرداش امتحان داشتم. چی میگم؟ I had to stay awake till midnight and study. I had to stay awake بیدار موندن. I had to stay awake till midnight تا نیمه شب and study و مطالعه بکنم. من مجبور بودم بیدار بمونم. چرا؟ شرایط جوری بود که من مجبور بودم اون کار رو انجام بدم. پس دوستای عزیزم، had to گذشته افعال have to has to و یه نکته هم بگم گذشته افعال should و must در انگلیسیه. میدونید که should must have to برای بیان اجبار در زمان گذشته به کار میرن که گذشته هر ستای اینها میشه had to. I had to stay awake. مجبور بودم بیدار بمونم. دوستای عزیزم، تصور کنید شما میخواید بگید تو دیروز مجبور بودی به اون کمک کنی. در این حالت میشه you had to، چون گذشته have to میشه had to. You had to، تو مجبور بودی. حالا بعد از had to فعلمون رو میخوایم. فعلمونم بایستی به شکل ساده باشه. چرا اینو میگم؟ به خاطر اینکه تو کلاس های حضوری بعضی موقع هست که من میبینم بچه ها میگن you had to helped، یعنی فعلی هم که بعد از had to به کار میبرن گذشته به کار میبرن، میگن چون ما داریم گذشته حرف میزنیم. اما دوستای عزیزم، باید بعد از had to have to یا has to شکل ساده فعل رو به کار ببرید و خود had to گذشته بودن رو نشون میده. پس میشه you had to help him yesterday. You had to help him yesterday یعنی دیروز تو مجبور بودی بهش کمک کنی. یا مثلا میخوایم بگیم اونا پارسال مجبور بودن خونشون رو عوض کنن. میشه they had to change چیو؟ their house last year. پارسال. پس جمله ما میشه they had to change their house last year. اونا پارسال مجبور بودن خونشون رو عوض کنن. یا اگر بخوایم بگیم مینا مجبور بود دیروز موهاشو کوتاه کنه، میگیم مینا had to cut her hair yesterday. مینا had to cut her hair yesterday یعنی مینا دیروز مجبور بود موهاشو کوتاه کنه. پس دوستای عزیز، فرقی نداره فاعل شما آی باشه، فاعل شما یو باشه، فاعل شما هی باشه، شی باشه، برای تمامشون had to به کار میره. I had to، من مجبور بودم. You had to، تو مجبور بودی. مینا had to، مینا مجبور بود. علی had to، علی مجبور بود. We had to، ما مجبور بودیم. They had to، اونا مجبور بودن. حالا اگر بخوایم بگیم من مجبور نبودم به تو کمک کنم، چی میگیم؟ یعنی باید شکل منفیشو به کار ببریم. دوستای عزیزم، برای ساخت شکل منفیش باید از did not یا didn't قبل از had to استفاده بکنیم و had to به have to تبدیل بشه. پس وقتی میگم I didn't have to یعنی من مجبور نبودم. حالا بعدش فعل به کار میره. I didn't have to help you yesterday. من دیروز مجبور نبودم به تو کمک کنم. یا میخوایم بگیم تو دیروز مجبور نبودی حیاطو تمیز کنی. میشه You didn't have to clean the yard yesterday. You didn't have to clean the yard yesterday. تو دیروز مجبور نبودی حیاطو
تمیز کنی. یا میخوایم بگیم مینا دیروز مجبور نبود موهاشو کوتاه کنه. میشه مینا didn't have to cut her hair yesterday. مینا didn't have to cut her hair yesterday. مینا دیروز مجبور نبود موهاشو کوتاه کنه. یا میخوایم بگیم اونا مجبور نبودن ماشینشون رو عوض کنن. میشه they didn't have to change their car. They didn't have to change their car یعنی اونا مجبور نبودن ماشینشون رو عوض کنن. پس برای I باشه میشه didn't have to. برای he هم باشه میشه didn't have to. برای they هم باشه میشه they didn't have to. هر فعلی هم که داشتید میتونید بعدش به کار ببرید. مثل I didn't have to drive fast. من مجبور نبودم تند رانندگی کنم. You didn't have to drive fast. تو مجبور نبودی تند رانندگی کنی. They didn't have to drive fast. اونا مجبور نبودن تند رانندگی بکنن. پس برای ساخت شکل منفیشم از did not یا didn't قبل از had to استفاده میکنیم. had to تبدیل میشه به have to. و اگر بخواید سوالیشو به کار ببرید بازم از did و یا did not برای سوالی منفی میتونیم قبل از فاعلمون به کار ببریم. یعنی وقتی من میگم did I have to یعنی وقتی did رو میاریم had to تبدیل میشه به have to. did I have to آیا من مجبور بودم؟ اما اگر بخوایم سوالی منفی بسازیم میگیم didn't I have to آیا مجبور نبودم؟ Did you have to آیا تو مجبور بودی؟ Didn't you have to آیا تو مجبور نبودی؟ Did Ali have to آیا علی مجبور بود؟ Didn't Ali have to آیا علی مجبور نبود؟ Did they have to آیا اونا مجبور بودن؟ Didn't they have to آیا اونا مجبور نبودن؟ Did Ali and Mina have to آیا علی و مینا مجبور بودن؟ Didn't Ali and Mina have to آیا علی و مینا مجبور نبودن؟ به این راحتی بعدش حالا فعل رو به کار میبریم. مثلا من از شما میپرسم Did you have to stay awake last night؟ آیا دیشب مجبور بودی بیدار بمونی؟ جوابت بله است. میگی Yes I did. I had to stay awake last night. دیشب مجبور بودم بیدار بمونم. Yes I did جواب کوتاه. در جواب کامل did هست میشه. Have to تبدیل میشه به had to. I had to stay awake last night. یا از شما سوال میپرسم Did your father have to drive fast last Friday؟ آیا پدرت مجبور بود جمعه قبل تند رانندگی بکنه؟ اگه پاسختون منفی باشه میگید No, my father didn't. My father didn't have to drive fast last Friday. پدرم مجبور نبود جمعه قبل تند رانندگی بکنه. و اگر پاسختون مثبت باشه میگی Yes, my father did. My father had to drive fast last Friday. بابام جمعه قبل مجبور بود تند رانندگی بکنه. یا من از شما اگه بپرسم Did Ali and Mina have to leave Iran؟ آیا علی و مینا مجبور بودن ایران رو ترک بکنن؟ اگه پاسختون مثبت باشه میتونید بگید Yes, Ali and Mina did. Ali and Mina had to leave Iran. و اگر پاسختون منفی باشه میگید No, Ali and Mina didn't. Ali and Mina didn't have to leave Iran. میتونید به جای علی و مینا از ضمیر فاعلی they استفاده کنید و بگید Yes, they did. They have to leave Iran اگر پاسخ مثبت باشه. و اگر پاسخ منفی باشه No, they didn't. They didn't have to leave Iran. حالا دوستای عزیز ممکنه بعضی موقع از شما سوالی منفی پرسیده بشه. مثلا من از شما سوال میپرسم
Didn't you have to study English yesterday? آیا دیروز مجبور نبودی انگلیسی مطالعه کنی؟ اگه مجبور بودی مطالعه کنی پاسختون مثبته. بازم همون یسه. میگی yes I did. I had to study English yesterday. اگه پاسختون منفیه میگی no I didn't. I didn't have to study English yesterday. یعنی توی انگلیسی ما نمیتونیم بگیم no بعد جواب مثبت بدیم یا بگیم yes بعد جواب منفی بدیم. وقتی yes رو به کار میبری یعنی پاسخ مثبته، جوابم مثبته. وقتی no رو به کار میبریم یعنی جواب منفیه و پاسخ هم منفیه. به عنوان مثال من از شما سوال میپرسم Didn't Ali have to call Mina last night? آیا علی مجبور نبود دیشب به مینا تلفن بزنه؟ اگه پاسختون مثبته و مجبور بوده زنگ بزنه میگید yes Ali did. Ali had to call Mina last night. علی دیشب مجبور بود به مینا زنگ بزنه. و اگر پاسختون هم منفی بوده و مجبور نبوده زنگ بزنه میگید no Ali didn't. Ali didn't have to call Mina last night. و میتونید به جای علی هم بگید he و بگید no he didn't. He didn't have to call Mina last night. دوستای عزیزم امیدوارم که کاربرد فعل had to دقیق و کامل یاد گرفته باشید. میریم و برمیگردیم با آخرین فعل خاص در زمان گذشته یعنی فعل have که گذشتهش میشه had به معنی داشتن یا خوردن آشنا میشیم.